بعضی از ماها برای دیگران عین مادر ترزا میمونیم، یعنی مهربونترین و فداکارترین و باصفاترین و اینا، اما برای خودمون که میرسه واقعا شاید بتونم بگم سمی‌ترین آدمای دنیا میشیم. طرف بچه خودش داره زار زار گریه میکنه، اما توی مهمونی میدوه سراغ بچه دیگران، هی اونو بغل میکنه، ناز میکنه. یعنی اصلا توجه نمیکنه که بابا این بچه تو به تو نیاز داره، اون خودش پدر مادر داره. یکی دیگه به جای این که بیاد به حال یه موقعهایی با خودش وقت بذاره، روی خودش کار بکنه، با خودش حال بکنه، صبح تا شب سنگ صبور اینو اونه. یعنی داره همه غمهای دنیا و غمهای دیگران رو میشنوه، باهاشون آب میشه، بلند میشه، میسوزه، اما یک بار پای حرف درد دل خودش نمیشینه. اون یکی صبح تا شب اینو اونو تو این رستوران اون رستوران مهمون میکنه، اما یک بار خودش و خانواده‌اش بلند نمیشن برن رستوران و به خودش رسیدگی نمیکنه. این متاسفانه یه سری باورهای غلط میاد. یعنی به جای این که به خودمون توجه کنیم و از خودمون مراقبت بکنیم، همش داریم به دیگران لطف و محبت میکنیم و اصلا حواسمون نیست که بابا باید یه مقدار به داد خودت برسی. منتظر چی هستی؟ منتظری که یه ناجی بیاد به تو کمک بکنه؟ یا اینکه باید خودت به خودت توجه بکنی؟ قرار نیست کسی بیاد تو رو از حال بدت در بیاره. تو باید خودت حال خودتو خوب کنی، تو باید خودت به خودت توجه کنی. از قدیم گفتن حرمت امامزاده رو متولیش نگه میداره. اگر تو خودت به خودت احترام نذاری و توجه نکنی، هیچکی برای تو این کارو نمیکنه. حالا میخوام ریشه های این قضیه رو بگم که چی باعث میشه که ما فقط بریم به دیگران محبت کنیم، به دیگران توجه کنیم، اما به خودمون یک ذره هم توجه نکنیم و احترام نذاریم. اولین چیزی که باعث میشه که شما توی این دام بیفتی، باورهای غلطیه که به ما داده شده. مثلا باید فداکار باشی، مثلا احترام به دیگران توی اولویته و امثالهم. اینها همشون درسته، احترام به دیگران درسته، فداکاری درسته، اما همه اینا یه شرطی هم داره. شرط اولش اینی که اولویت با خودت توه. تو باید اول به خودت احترام بذاری، بعد احترام دیگران رو نگه داری. تو باید اول حواست به خودت باشه، بعد بیایی برای دیگران فداکاری کنی. نمیشه که آقا تو خودت بچت مثلا لباس نداره، برای تولد یکی دیگه بیای یک کادوی گرون بخری، بعد اون وقت 6 ماه هیچی بچت لباس نکنی. خب نمیشه که خودت الان نیاز به یک کالای یک ضروری داری که بیای مشکل تو کارتو باهاش حل بکنی، بعد بیای اونو هزینه بکنی برای تولد یکی دیگه. خب این غلطه. یا بیای اونو خیرات بکنی به یکی دیگه، این غلطه. چراغی که به خونه رواست به مسجد حرام است. اول از همه باید اولویت رو بذاری روی خودت، باید حواست به خودت باشه. موضوع بعدی اینه که بعضی از ماها توهم داریم که من قویم، من نیاز ندارم، عیبی نداره، من به دست میارم، در صورتی که این خبرها نیست. فردا معلوم نیست چه اتفاقی میفته. همین الان هم میتونم بهت بگم که نه لزوما، کی گفته تو قوی؟ تو هم مثل بقیه نقاط ضعف خودتو داری. بعضیا فکر میکنن چون من مثلا برادر بزرگم باید دیگه کل خانواده رو همیشه ازشون مراقبت کنم. البته این چیز بدی نیست، تا یه جایی درسته، آدم باید از خانوادهش حمایت کنه، اما به این معنا نیستش که تو باید خودت رو فدا کنی برای دیگران. نه، تو باید اول خودت رو قوی کنی، خودت رو توجه بکنی و تو یه سری چیزا به خودت احترام بذاری، به خودت توجه بکنی، خودت رو تأمین بکنی و مرحله بعد اینه که بری به دیگران کمک بکنی. تو مگه میشه تو درون خودت حال خودت رو خوب نکنی بعد بیایی بشینی سنگ صبور دیگران باشی؟ بعد از یه مدتی از پا میفتی، افسرده میشی، بار غم اونها هم میفته رو دوشت در کنار بار غم خودت. اینجوری به هیچ جا نمیرسی.
اول از همه باید بیای به خودت شادی بدی و بعد از اون دیگران رو شاد بکنی. عامل دیگه که باعث این قضیه میشه ترس از طرد شدنه. بعضیا برای اینکه طرد نشن هر چی دارن رو فدا میکنن. طرف تو خونه خودش کلی کار ریخته اما بدو میره خونه مثلا یکی از اقوام که اونجا به اون کمک بکنه. چرا؟ چون اگر این کارو نکنم دفعه بعدی دعوتم نمیکنم. این چه تفکریه؟ تو باید اول از همه خونه خودتو مرتب بکنی، بهش رسیدگی بکنی، تنظیمش بکنی، بعد از اون بری سراغ کمک به دیگران. تو نمیتونی فضای خونه خودت به هم ریخته باشه، حال خانواده خودت بد باشه، بعد بیای حال خانواده دیگر رو خوب بکنی. این ظلمه به خودت و به خانوادت. این خیلی حائز اهمیته. یکی از مباحث دیگه که باعث این قضیه میشه اینه که بعضیا فکر میکنن اگر نباشن دنیا به هم میریزه. طرف میگه آره توی فلان گروه اگر من نباشم اون گروه نابود میشه. به خاطر همین از آرامش خودش میزنه، از حال مثلا یه روزی بی حاله، توان نداره، اما خودشو میکشه که بره اونجا باشه. که چی؟ که اینکه توهم داره اگر من نباشم اون جمع به هم میریزه، اگر من نباشم اون ماجرا از بین میره، در صورتی که اینطوری نیست. خیلی ها هستن که به ظاهر خیلی اثرگذارن اما هیچ وقت زندگی جریانش و شرایطش نگران و منتظر کسی نیست. همیشه جای تو رو یکی پر میکنه، خیالت راحت. خیلی افراد بودن که همه میگفتن اگر این نباشه دیگه تمومه، اونم نبود و هیچی تموم نشد. این توهم ماست. ما با این توهم داریم خودمون رو ارزشمند میکنیم، در صورتی که داریم اشتباه میکنیم. چون به ظاهر داریم خودمون رو ارزشمند میکنیم اما در باطن داریم به خودمون لطمه میزنیم و تمام آرامش و راحتی و آسایش خودمون رو داریم از بین میبریم. یه عامل دیگه ای که باعث میشه که از خودت بگذری و به دیگران رسیدگی بکنی اونم بحث کمبود عزت نفسه. افراد وقتی عزت نفسشون که میاد پایین و پایینه، به خاطر همین دیگه احترام‌های بی‌مورد به دیگران میذارن و حتی به یه جایی میرسه که این احترام‌های بی‌مورد به دیگران باعث میشه که خودش احترامش بیاد پایین. طرف به خاطر هر کسی خودشو کوچیک میکنه. طرف هر کسی بهش بی احترامی بکنه هیچی نمیتونه بگه. چرا؟ چون عزت نفسش پایینه. به خاطر همین اینو توجیه میکنه با اینکه مثلا نه من در شأن من نبود چیزی بگم. آقا در شأن من نبود چیه؟ دیگه شأنی برات نمونده، نابودت کرده طرف، اما تو در مقابل اون سکوت میکنی چون عزت نفست پایینه و داری خودت رو فدا میکنی به خاطر اینکه عزت نفست پایینه. یعنی یه جورایی برای اینکه دیگران تو رو لهت نکنن چون عزت نفست پایینه از خودت فداکاری میکنی و همه چیزتو میبخشی. اینجوری اوضاع بدتر میشه، نتیجه درستی نمیگیری. کلن این موضوع غلطیه. دوستان باید خودت تو اولویت اول باشی. این به این معنا نیستش که خودخواه باشی، خودشیفته باشی، نه. به این معناست که تو وظیفه داری خودت رو به جای درست برسونی. اول از همه وقتی خودت رو به یه جای درستی رسوندی، به یه شرایط استیبلی رسوندی، اون موقع باید به دیگران کمک بکنی. وقتشه که حواست به دیگران باشه. خانواده تو جزوی از تو هم. پس اولویت خانوادت هم، نه دیگران. تو خودت محور اصلی همه چیز هستی. پس تو باید به خودت رسیدگی بکنی. تو باید از خودت مراقبت بکنی. باید برای خودت جشن بگیری یه موقعی. باید خودتو ببری مهمونی. یعنی برای خودت کادو بخری، به خودت اهمیت بدی، حال خودتو خوب کنی. یه دفعه بری سینما، یه دفعه برای خودت جایزه بگیری، یه دفعه بری رستوران. چرا؟ برای اینکه به خودت بگی من هم ارزشمندم. و در مرحله بعدی اگر خودت رو به یه جای درستی رسوندی، خودت رو قوی کردی و استیبل شدی، اون موقع میتونی به دیگران هم کمک بکنی.
راهکارهایی که برای عبور از این قضیه هست چیه؟ اینه که اول از همه باید بفهمیم فداکاری با خود تخریبی متفاوته. خیلی از ماها فکر میکنیم که باید فداکاری بکنیم در صورتی که داریم خود تخریبی میکنیم. الظاهر فداکاریه. مثل کسی که داره همینجوری سنگ صبور دیگران میشه و ساعتها میشینه قصه های دیگران رو میشنوه، اما هیچ وقت به این فکر نمیکنه که تو با این کارت داری خودت رو نابود میکنی. تو ناجی دیگران نیستی. تو حساب بکن هی داری بار منفی دیگران رو به دوش خودت میذاری. پس کی میتونی حال خودت رو خوب بکنی؟ زیر بار غم‌های دیگران شک‌های مختلف تو ذهن تو جاری میشه. تو هر لحظه داری با منفی دیگران زندگی میکنی. آی نمیدونم این یکی به اون یکی خیانت کرد، آی اون یکی پول اون یکی رو بالا کشید، آی اون یکی تصادف کرد، آی این یکی این همه اضطراب و استرس توی تو میاد. چه اتفاقی میفته؟ خب بعد از این مدت این استرس ها روی تو اثر میذارن و تو دیگه اون وقت راحت نمیتونی زندگی بکنی. چرا؟ برای اینکه این استرس ها کم کم تو ذهن تو نقش میبنده و خودت رو جای اونها میذاری. بعد از یه مدتی دیگه به همسرت یا به پارتنرت شک میکنی. چرا؟ احساس میکنی که این همه خیانت شده، نکنه همسر منم داره خیانت میکنه. این همه پول این اونو بالا کشیدن، نکنه پول منم بالا بکشن. دیگه آرامش نداری. موضوع بعدی اینه که باید یه جاهایی نگفتن محترمانه رو یاد بگیریم. باید یاد بگیریم یه جاهایی بگیم آقا نه من الان نمیتونم، الان در توانم نیست. عیبی نداره. مگه همیشه باید در توانت باشه؟ مگه باید همیشه قوی باشی؟ نه، هیچ کس تو رو مجبور نکرده قوی باشی. یه موقعهایی نیاز داری که استراحت بکنی، حتما نباید توی جمعی باشی. یه موقعهایی دوست نداری به یه کاری بکنی، دوست نداری با یکی ارتباط داشته باشی، خب خیلی راحت میتونی بگی نه نمیخوام. یه موقعهایی دوست نداری اون غذا رو بخوری، بگی آقا نه مرسی نمیخورم. این نگفتن رو باید یاد بگیری، اما محترمانه. نباید بزنی تو پر طرف، محترمانه این کارو بکنی. یکی از مسائل دیگه‌ای که وجود داره اینه که دوستان باید احساسات خودتون رو بهش اهمیت بدین. احساسات لزوما همیشه درست نیست، اما یه موقعهایی باید بهش امتیاز بدین، یه موقعهایی باید بهش اهمیت بدین، یه موقعهایی واقعا دوست نداری جایی باشی. چرا؟ از ترس چی میخوای بری اونجا؟ از این ترس که تو رو قضاوت بکنن؟ مطمئن باش خیلی از آدمایی که اونجا هستن اصلا براشون تو مهم نیستی، تو فقط برای خودت مهمی. یه موقعهایی تو دوست نداری که یک کار خاصی رو انجام بدی، اما برای اینکه دیگران به تو بد نگاه نکنن اون کارو میکنی. داری اینجوری به خودت لطمه میزنی، داری خودت رو تحت فشار قرار میدی که دیگران خوششون بیاد و این غلطه. باید به احساسات خودت احترام بذاری و یه موقعهایی بر اساس اونها به خودت ارزش بدی، ارزش خودتو بیاری بالاتر. این احساسات گرا میدن به ما از درونمون. یه موقعهایی به ما میگن نیازمون چیه. یه موقعی نیاز به محبت داری، خب باید ابرازش کنی، بگی آقا من نیاز به محبت دارم. یه موقعهایی واقعا تحمل شنیدن تنش دیگران رو نداری، میتونی بگی خب فلانی بسه دیگه، من نمیخوام اینو بشنوم، الان در توانم نیست. باید به احساساتت اهمیت بدی، وگرنه زیر بار اون حجم احساسات درونت که سرکوب شده له میشی. باید بهشون اهمیت بدی. یک چیز دیگه هم که وجود داره و خیلی حائز اهمیته، اینه که باید یک وقت شخصی برای خودت در طول روز در نظر بگیری. این باعث میشه که تو به خودت احترام بذاری، به خودت اهمیت بدی. یه وقت شخصی رو در نظر بگیر، به خودت فکر کن، به خودت برس. حالا هر جوری که دوست داری. بشین به کارهای روزت فکر کن، بشین به برنامه‌هات فکر کن، بشین مراقبه کن، مدیتیشن کن، دعا بکن یا هر کار دیگه‌ای. اما مهم اینه که یه تایمی رو برای خودت بذاری. اینجوری به خودت و ذهنت و زندگی سیگنال میدی، پالس میدی که آقا من مهمم، من به خودم احترام میذارم.
و این باعث میشه که تو بعد از یه مدتی تو درونت یاد بگیری که خودت رو تو اولویت قرار بدی. دوستان، هیچ ناجی نمیاد که تو رو نجات بده. این تویی که میتونی خودت رو نجات بدی و اگر در مسیر درستش حرکت نکنی هیچ وقت نمیتونی خودت رو نجات بدی. و مطمئن باش اگر تو کسی خودت رو نجات ندی، این بعد از یه مدتی باعث میشه که باری که از بیرون میاد روی تو رو بشکونه و از بین ببره. یادت باشه حرمت امامزاده رو متولیش نگه میداره. اگر تو به خودت اهمیت ندی، هیچ کس به خودت اهمیت نمیده. به داد خودت برس، هیچ کس به داد تو نمیرسه. این خیلی حائز اهمیته. آرزو میکنم حالتون خوب باشه و خودتون رو تو اولویت قرار بدین، اما خودخواه و خودشیفته نباشید، بلکه در جهت مثبت فداکاری بکنید اما خودتون رو تخریب نکنید. به دیگران کمک بکنید اما به خودتون اهمیت بدید. امیدوارم در تمام مراحل زندگی موفق باشید. یا حق.